امام باقر در دو جبهه مبارزه کرد. اولا در جبهه فکر و اندیشه اسلامی و تبیین قرآن و اسلام راستین، ثانیاً در جبهه درگیری و برخورد سیاسی. مبارزه فرهنگی فقط نشستن و از احکام اسلام چیزهایی رو بیان کردن بدون یک جهتگیری، بدون یک سمتگیری انقلابی و مبارزی نیست. این مبارزه نیست، بلکه مبارزه فرهنگی اینه که سعی کنن ذهنیت مردم رو و فرهنگ حاکم بر ذهنهای مردم رو عوض کنن تا راه رو برای حکومت الهی هموار کنن و راه رو بر حکومت طاغوتی و شیطانی ببندن. و امام باقر این کار رو شروع کرد. باقر و علم الاولین یعنی این. حضرت شکافنده حقایق قرآنی و دانش‌های اسلامی بود.